وقتی جنگ شروع شد ما میبینیم که بنده اون موقع مسئول دانشجویان پاکستانی در ایران هم هستم. اون موقع که جنگ شروع شد دانشگاه ها اعلام کردن که همه دانشجوها میتونن برن کشور خودشون، چون خوابگاه ها تخلیه شده بودن، دانشگاه تعطیل شده بود. خانواده های این دانشجوها به ما تماس میگرفتن. یک نفر از پاکستان، یک پدر از یک دانشجو که دانشگاه علوم پزشکی ایران بوده و اهل سنت هم بوده، پدرش به من تماس گرفت و گفت که آقای نکوی من پدر فلانی هستم و اون رو پاکستان نفرستید. من گفتم چرا؟ ایشون گفت که این جنگ حق و باطل است و از تهران برگشتن همینطوره که انسان از جبهه حق داره فرار میکنه. من گفتم که آقا جون ایشون دانشجوه، ایشون اینجا چه کار کنه؟ ایشون که نمیتونه موشک رو شلیک کنه، ایشون نمیتونه پهباد رو مدیریت کنه، چه کار کنه اینجا؟ ایشون گفت که اگر اونجا یه اتفاقی بیفته ایشون که میتونه خون خودش رو اهدا بکنه اگر نیاز داشته باشه. تجمعاتی باشن، در اون تجمعات حضور داشته باشه. یعنی این روحیه والدین دانشجوی پاکستانی و هم مردم پاکستان هم همینطوره. آخر به زبان اردو یه چند جمله خواستم بگویم. به زبان اردو و فارسی حتی 60% کلمات زبان اردو از فارسی هستند. به زبان اردو دوست رو دوست میگوین و به زبان اردو دشمن رو دشمن میگوین. و ما اعلام میکنیم که دوست ایران دوست پاکستان هست و دشمن ایران دشمن پاکستان هست. دوست و دشمن ایران و پاکستان یکی است.